Tojikiston میکنم شکری کم و بسیاری تو، میکنم شکرانه از آزار و از آزاری تو. از تو من ثروت نمیخواهم، وطن هستی بس است، با خس و خارت برابر زندگی کردن بس است. السلام علیکم ابنشان گرامی، امروز در زیر سرلفه یک روزی چوپان، یعنی در وادی زرافشان چوپان میگن و در قسمت جنوبی جمهوری تاجیکستان 10 مرده ویدیو آماده کرده ایستادم و نیخترش انا همین گزیشه ها رو چراندنش رو امروز با من سپاریدم و من هم از این فرصت استفاده برده خواستم یک ویدیو آماده کنم که شما هم از کار و فعالیت یکی از کسب‌های پرمشقت آگاه شوید. دهی زدی در ساحل راست دره زرافشان دهی ناقدر کلام گوییم هم می شود. دهی خوردکک زیاده از 1500 اطراف 2000 نفر اهالی دارد. دارای درخت‌های زیبا، طبیعت ناتکرار و دیها از 3 سوی علاهده عبارت است. قسمتش را سوی رخشان میگوید. از منظره های دلفریب عبارت است. از اینجا به دست راست سوی قوزبور میگوید. از بالای کوه به شما با دقیق‌تر نشان خواهم داد. و این گزیشه هایی که ما چرانده ایستادم بسیار مشکل بوده است. راستی به چوپان آسان نگیرید. دیدید همین کوه های پست و بلند، جرهای پست و بلند، شاخ ها، گزیشه ها دوان دوان رفته ایستادن، لیکن ما راستی گفت رسانده نتونسته ایستادم. این بودها امکانیت نزدیک شدن غیر امکان شده ایستاده است. تنها این رو نظارت میکنیم و خلاص. محترم بلاگران، اگر درباره چوپان کسی چراندن مال رو به گردن گیرید به خاطر ویدیو نوار، حتما همراه چوپان بوید. مانند من شما بلاگرانه که سال با یک بار به کوه میبروید، من این جری و پستی بلندی چراندن مال آسان نیست. گویا که من امتحان کرده ایستاده باشن، تخمینا ساعتش به 5-10 کیلومتر حرکت کرده ایستادن در پستی و بلندی. از هوا ابرناک با وجود آن طبیعت زیبا. ما هم کم کم از دیه دور شده ایستادیم و تزاران هم میرویم از اونجا ویدیو نوار بگیریم و همراه من کوه‌های دیه زیدی را تماشا خواهید کرد. نهایت به جایی رسیدیم که من همین گونه علف خیریوک میگن. این علف دیگر رو علف سوش میگن. وقتی انا همین بهاری بزغالش ها سیر شده از این میخورم، خصوصا بزهایی که
از این میخورم، از این علف، یعنی علف سوچ شیر میارم. سانه های پر از شیر مادر رو می نوشند. در این آب و هوای تازه چراندن بزغاله به انسان یک روح و حلاوت تازه می بخشد. عصایی که در دست من است شکل دیگر شده است. از ارغای هست می سوزانید در آتش و نمیدونه رنگ زیبا رو می گیرد. طبیعت رو بینید، طبیعت دلفریب. شخصانی که سبتون بیمار است میدونید گفتی روانشناسان روزیچه ها رو میگیرید و کوه و تل و تیپه ها میبرید. باور کنید اگر یک هفته در همین گونه طبیعت استراحت کنید تمام غم و غصه شما بیرون خواهد شد. گله پاده بوده است. اینها در این طبیعت حلاوت کرده ایستادند. هوای تازه، همواره ها. و شما هم توصیه می دهم بلاگران، روزنامه‌نگاران از این گونه طبیعت ها ویدیو نوارها بسیار گیرید. زیرا در جمهوری تاجیکستان طبیعتی که ما دیده ایستادیم هزاران هزار منطقه ها وجود دارد. ما می توانیم حتی به واسطه این ویدیو نوار حتی صد هزاران میلیون ها سیاحان رو به وطن خود جلب نماییم. ما به ارچزاران هم نزدیک شده ایستادیم. و شما فقط از شهرها ویدیو کردم. امروز من از بزغاله، از حیاتی چوپانان ویدیو کرده ایستادم. زیرا میدانید اگرچه خود روزنامه‌نگار هستم، آموزگار هستم، بلاگر هم هستم، پدر و بابای من، بابایم عبدالجبار، شادروان پدرم عبدالقهار، 7 فرزند را من میگونه پستی و بلندی ها، غلطان و خیزان در زیر باران و برف، آفتاب سوزان خدمت کرده ما را به ویا رساندند. ولی صد افسوس که این کوه ها تنها خاطره پدرم را به یاد آورد و لیک صد افسوس پدر در قید حیات نیستند. بابانشیان گرامی، تنها یک خواهش دارم که وقتی که این ویدیو نوار رو دیدید حتما در حق پدرم دعای نیک کنید. بعد از 2-3 کیلومتر به ارچزاره اولین رسیدیم. یکی معجزه طبیعت، من این خار، من این سنگ، من این ارچه که معجزه طبیعت. یکنید نهایت بوی خوش دارد. کوه رو به این تصور کردن غیر امکان است. همین همش ارچزار است. یکنید اگر خدا خواسته باشد یاد داریم یک روز برای استراحت ما خیمه تخمین همین کوه میبریم. این کوه بایگری همین مردم است. در این کوه زنبروخ لهجه در لهجه چموش میگویند. خب چنانی که نشان دادن خوریاک، سیالاف، شکری
خیلی زیاد رستنی ها می روید. پیاز انظور خوردنش شفا بخش است، یعنی گیاهایی که نامبر کردم بوزیچه ها در این طبیعت گیاه ها را تناول کرده استراحت کرده ایستادیم. ما هم نوار گرفته ایستادیم. ارچه زیبا، ارچه‌ای که با انسان روح حلاوت می بخشد. از این ارچه ها خیلی زیاد هست. ببینید هر کسی که در این طبیعت حاضر شد تمام بیماران رو از جهت روانی شفا می بخشد. وقتی که به این ارچه‌زاران آمدم شعر شادروان استاد لایق شیرل به خاطر آمد. خواستم همین رو به شما قرائت کردم گذارم. کوه آمدید تنها باشید، خصوصا الهام شعر ایجاد کردن و یا شعرگویی پیدا می شود به شما. یاران همه جا ولی وطن در یک جاست. هر سنگ وطن مثال هیکل زیباست. عالم همه جا عزیز لیک بر من، مادر یکتاست، تاجیکستان یکتاست. نهایت بوزیچه ها صحت سلامت برگشتن، تقسیم شده رفته ایستادن.